به نام خداوند جان و خرد، کز این برتر اندیشه بر نگذرد. خداوند نام و خداوند جای، خداوند روزی ده و رهنمای. خداوند کیهان و گردان سپهر، فروزنده ماه و ناهید و مهر. ز نام و نشان و گمان برتر است، نگارنده بر شده گوهر است. ببینندگان آفریننده را، نبینی مرنجاند و بیننده را. نیابد بدو نیز اندیشه راه، که او برتر از نام و از جایگاه. سخن هر چیز این گوهران بگذرد، نیابد بدو راه جان و خرد. خرد گر سخن برگزیند همه، همان را گزیند که بیند همه. ستودن نداند کس او را چو هست، میان بندگی را بباید بست. خرد را و جان را همی سنجد و، در اندیشه سخته کی غنجد و. بدین آلت و رای و جان و روان، ستود آفریننده را کی توان. به هستیش باید که خستو شوی، ز گفتار بیکار یکسو شوی. پرستنده باشی و جوینده راه، به فرمانها ژرف کردن نگاه. توانا بود هر که دانا بود، به دانش دل پیر برنا بود. از این پرده برتر سخن گاه نیست، از این پرده برتر سخن گاه نیست. به هستیش اندیشه را راه نیست.